در روزگاران کهن در دل سرزمینی که در آن افسانه‌ها به واقعیت بدل می‌شدند، مردی زندگی می‌کرد. مردی ساده، فقیر، اما با قلبی بزرگ و 3 پسر. ثروتش نه طلا بود، نه خانه و نه گله، بلکه تنها 3 چیز داشت: یک نردبان چوبی فرسوده، یک طبل پر از ترک و یک گربه خاکستری تنبل. و چون مرگ به سراغش آمد، این 3 دارایی را میان پسرانش تقسیم کرد. پسر بزرگ نردبان را برداشت، پسر وسطی طبل را و پسر کوچکتر گربه را در آغوش گرفت. اما هیچ کدام نمی‌دانستند که همین 3 چیز بی‌ارزش درهای دنیای تازه را به رویشان باز خواهد کرد. پسر بزرگ جوانی باهوش اما طماع بود. چند روز پس از مرگ پدر در دل شب نردبان را برداشت و برای دزدی به سراغ خانه حاجی متمول محله رفت. اما هنوز پایش به دیوار نرسیده بود که صدای حاجی از پشت پنجره بلند شد: زن، من فردا میرم تا با فلان تاجر معامله‌ای بکنم. اگر معامله هم سر گرفت، کسی رو میفرستم تا جعبه پول رو از خانه بیاره. پسر با دقت گوش کرد و با خود گفت: این بهترین فرصته. آروم نردبون رو برداشت و به خونه برگشت. لباسهاش رو مرتب کرد و منتظر موند تا فردا ظهر برسه. وقتی که ظهر رسید، به خانه حاجی رفت و دقلباب کرد. کیه؟ زن حاجی از پشت در گفت: منم. حاجی منو فرستاده دنبال جعبه پول. و طبق قراری که داشتند، زن ساده دل حاجی بدون پرسش و بدون تردید جعبه رو تحویل داد. پسر در سکوت و لبخند جعبه رو برداشت و ناپدید شد. وقتی حاجی برگشت، زنش از او پرسید که معامله چجور پیش رفت و حاجی گفت: کدوم معامله؟ معامله انجام نشده که. و زنش گفت: پس اون پسری که تو فرستادی تا جعبه طلاها رو بگیره چی؟ و اون زمان بود که حاجی و زنش فهمیدند که یک نفر جعبه ثروت اونها رو دزدیده. ولی دیگه خیلی دیر شده بود. جعبه سکه ها رفته بود و پسر هم که جعبه رو دزدیده بود از اون شهر رفت تا شناسایی نشه و در شهری دیگر برای سالها با اون پولهایی که دزدیده بود با ثروت زندگی کرد. پسر وسطی که داستان برادر بزرگترش رو شنید گفت: اگه تو با نردبون پولدار شدی، من هم با طبلم سرنوشت خودم رو میسازم. او راه افتاد و بی هدف و بی نقشه، اما با امید راه طولانی رو سپری کرد. شب به کاروانسرای متروکه رسید. هوا سرد بود، باد می‌وزید، اما آسمان پر از ستاره بود. ناگهان صداهایی اومد، صداهای زوزه گرگ‌ها که از دور نزدیکتر می‌شدند و چشمان درخشانشون در تاریکی برق می‌زد. پسر از ترس طبل رو بغل کرد و بی اختیار اون رو تکون داد. توم! صدای طبل مثل رعد در دل شب تاریک و ساکت پیچید. گرگ‌ها وحشت زده شدند و در حین فرار در کاروانسرا رو با تنشون بستند. پسر با چشمانی گشاده به شانسش لعنت فرستاد، به خاطر اینکه حالا او و گرگ‌ها در اتاقی زندانی شده بودند. اما همون لحظه بود که فکری به ذهنش رسید: حالا که طبل من این قدرت رو داره که گرگ‌ها رو بترسونه، پس من طبل میزنم تا اینها به من نزدیک نشن و منو ندارن. و سپس شروع کرد به طبل زدن و گرگ‌ها از ترس به این دیوار میکوبیدند و به اون دیوار میکوبیدند. صحنه شگفت انگیز و عجیب شد. از قضای داستان همون لحظه تاجری از راه رسید و در رو باز کرد و گرگ‌ها با فریاد و جیغ به دل شب دویدند. پسر که این صحنه و لباسهای گرون قیمت تاجر رو دید، ناگهان فریاد زد: چرا این کارو کردی؟ این گرگ‌ها مال پادشاه بودن و اون اینها رو به من داده بود تا من بهشون رقصیدن یاد بدم. حالا که تو این کارو کردی و فرار کردن، یا جریمش رو با پول میدی یا من تو رو به پیش پادشاه میبرم تا به خاطر فراری دادن گرگ‌هاش سرت رو بزنه. تاجر که این داستان رو شنید و فکر کرد واقعا گرگ‌ها برای پادشاه بودند، از ترس خشم پادشاه کیسه‌ای طلا به پسر داد و مانند گرگ‌ها بلافاصله فرار کرد. و این گونه بود که با طبلی شکسته پسر هم به کیسه‌ای از طلا رسید و ثروتمند شد. بعد از اینکه پسر کوچکتر داستان 2 برادرش رو شنید، ساکت و صبور گربهش رو بغل کرد و گفت: حالا نوبت ماست رفیق. او از ده بیرون رفت و پس از روزها سفر به شهری رسید که مردمش نگران و آشفته بودند. در هر کوچه مردانی ایستاده بودند با چوب در دست. پرسید: اینجا چه خبره؟ چرا همه با چوب ایستادین؟ که مردم جواب دادند: موشها آرامش ما رو گرفتن. هر شب هجوم میارن و مجبور میشیم شبگردی کنیم تا به خونه هامون و به مواد غذاییمون حمله نکنن. پسر گفت: امشب چوب‌ها رو زمین بذاریم. من و گربه هم همه چی رو حل میکنیم. مردم خندیدند، اما کم کم کنجکاو شدند تا ببینن گربه این پسر چه کار میتونه بکنه. شب که فرا رسید، موشها از لونه هاشون بیرون خزیدند. تیز و بیرحم شروع کردند به حمله به غلات مردم. اما همون لحظه بود که پسر گربه رو از زیر عباش بیرون آورد و پرت کرد وسط موشها. صدای جیغ موشها در شهر پیچید. گربه با دندان و چنگ و قدرت چند موش رو در جا کشت و بقیه رو پراکنده کرد. صبح شهر آرام بود. پادشاه که خبر رو شنیده بود، پسر رو به قصرش فراخوند و گربه رو که در دستانش دید گفت: تا الان چنین موجودی ندیدم. قیمتش رو بگو و هر بهایی بخوای بهت میدم.
پسر لبخندی زد و با 3 کیسه طلا گربه رو عوض کرد و به خونش برگشت. اما داستان ما همینجا تموم نمیشه، به خاطر اینکه گربه حتی سرنوشتی عجیب تر از اون 3 پسر داشت. روزی از روزها که گربه در قصر پادشاه در آفتاب لم داده بود، کنیزی بی احتیاط پایش رو روی دمش گذاشت. گربه پرید و پنجه‌ای به صورت کنیز کشید. درباریان حسود شروع کردن به شایعه ساختن که گربه مست شده و به کنیز شاه نظر داره. پادشاه هم که مرد کم عقلی بود به شدت خشمگین شد و فرمان داد تا گربه رو به دریا بیاندازند. یکی از ماموران پادشاه گربه رو برداشت و بر اسب نشست و به سمت دریا حرکت کرد. وقتی که به دریا رسید، گربه رو گرفت و سعی کرد که اون رو به دریا بیاندازه. اما گربه که از آب میترسید، از دست مرد فرار کرد و به روی اسب پرید و با پنجه‌هاش ضربه‌ای به اسب زد. ضربه گربه به اسب انقدر قوی و دردناک بود که اسب رم کرد و مأمور رو به داخل آب دریا انداخت و مأمور هم غرق شد و مرد. و سپس گربه بر روی اسب نشست و اسب هم به سمت شهر حرکت کرد. وقتی که گربه سوار بر اسب از دروازه‌های شهر وارد شد، مردم به شدت ترسیدند و فکر کردند که این جنی در لباس گربه است. به خاطر همین به سرعت شروع کردند به فرار کردن و فریاد می‌زدند گربه برگشته، گربه سوار بر اسب برگشته، این یه شیطانه که برگشته، فرار کنید و فرار کنید. و همه فرار کردند. سالها گذشت و مردم اون سرزمین با خودشون گفتن احتمالاً گربه حالا اونجا رو ترک کرده و بهتره ما به خونه‌هامون برگردیم. به خاطر همین 2 نفر رو فرستادن تا ببینن آیا گربه هنوز اونجاست یا نه. و بله، گربه رو دیدن که به چه بزرگی شده. گربه‌ای که به بزرگی یک بز شده بود در آفتاب لم داده بود و با چشمانی خمار و سبیل برافراشته به اون 2 مرد نگاه کرد. نگاهی که انگار میگفت اگه دستم بهتون برسه میدونم چی کارتون کنم. اون 2 مرد هم که به شدت خرافاتی بودن به سرعت فرار کردن و دیگه هیچ کس هیچگاه پای به اون شهر نگذاشت. داستان ما به سر رسید، کلاغه به خونش نرسید. اگه از این سری از داستان خوشتون میاد، حتما در کامنت ها به ما بگید تا باز هم از این نوع داستان ها برای شما بگیم.